وجود مواد بی‌کیفیت از مواد مصرفی گرفته تا مواد غذایی در شهر کابل و دیگر ولایات کشور یکی از مشکلات عمده است. با آنکه اداره نرم استاندارد افغانستان اقدامات و تلاش‌های را در این راستا انجام داده، اما به گفته آگاهان و مردم نتیجه چندانی در پی نداشته است. یک هنوز هم کدام مشکلات و چالش‌ها فرارای اداره نرم استاندارد افغانستان است. در این برنامه حقیقت چیست نقیب الله فایق رئیس این اداره را با خود داریم. فایق صاحب بسیار تشکر از اینکه فرصت دادین. فایق صاحب میشه بگین که هنوز هم اداره نرم استاندارد با کدام چالش‌ها و مشکلات مواجه هست؟ تشکر. اداره ملی استاندارد در دو بخش کار میکنه. یکی بخش که استاندارد سازی است که روی کاغذ میسازن و این باید در ادارات، در بازار، در مارکت تطبیق شود، هم در بخش‌های ساختمانی، هم در بخش‌های مخابرات، هم در بخش انرژی و غذا و دوا و همه چیز. ما در این بخش پیشرفت‌های بسیار زیادی داریم. همین لحظه که با شما صحبت میکنیم 520 استاندارد ملی داریم. در بخش کنترل یا کوالیتی کنترل که کیفیت کنترل بکنیم، فقط اداره ملی استاندارد تنها و تنها در بخش مواد نفتی لابراتوار داره. بخش دوا و غذا که کنترل ازی و کیفیت ازی قطعا برای ما ربط نداره. کلا وزارت محترم صحت عامه و وزارت زراعت پاسخگو و جوابگوی از این مسئله هستند. بنان دلیل پیدا میشه که هیچ را مربوط ما نیست. البته که گرفتن صلاحیت ها از یک ادارات سخت است و در این حال ما تمام بخش ها رو نمیتونستیم یک بار فعال بکنیم. حالا ما بخش های دیگر را تجربه بکنیم، پیش بریم. بنان هر نوع مسئولیتی که ما استانداردهاش داریم، تطبیقش مسئولیتش به عهده وزارت زراعت و صحت عامه است. من میتونم با شما در بخش کیفیت مواد نفتی صحبت‌های داشته باشم و در این بخش ما پیشرفت‌ها و کمکاری‌های هم داریم. بله، این کمکاری‌ها در کدام بخش است؟ هرچند هنوز هم مواد نفتی بی کیفیت در بازارهای کابل وجود داره. اول از پیشرفتش بریم. ببینین 3 سال پیش، 2 سال پیش تیل و مثل نمی سایر مواد، مثل مواد ساختمانی، مثل می سامانالات برقی از بندر می آمدن، گمرکات فقط امو تکس خود تحویل میکردن و وارد افغانستان میشدن. هر کس مواد نفتی را نمی آوردن، مشتقات مواد نفتی را می آوردن. اینا توفاله های مواد نفتی را می آوردن از جمهوری اسلامی ایران، از طرف پاکستان. پس شما فکر بکنین که این یک پیشرفت است که در 8 بندر عمده افغانستان ما لابراتوار داریم. لیتر به لیتر چک میشه و وارد افغانستان میشه. تا هنوز 1 سال نشده ما اداره آمدیم 40 میلیون لیتر تیل را مسترد ساختیم. یک ساده نیست. با ورق ارقام با شما صحبت میکنم. وقتی که ما با شما صحبت میکنم سرمالی میشنوه، تفتیش میشنوه، حکومت میشنوه. این تفاوت است که ما مقابله کردیم. این قدر تیل را دمش گرفتیم. ما ایران نمیگم که همه این ممانعت ما انجام داده میتونیم. بالاخره این اراده و صداقتی که وجود داشت ما در مقابل مافیا اینو ایستاده کردیم. و ای که باز تیل بی کیفیت یا تیل 80 ای که من روزانه وظیفه ایم است که مامورین ما در بنادر باشن، ای که شب باز از پیش پلیس تیر میشه، از بندر تیر میشه. خب میفهمین از بندر کینتاری تیر میشه، خب تیل هم تیر میشه. بله. فایق صاحب، یک انتقاد از اداره شما و از کارمندان شما در ولایتی هست و اعضای شورای ولایتی از جمله ایراتی انتقاد دارن که ما وقتی که تیل می از جمله 10 تانکر 2-3 دانش کنترل میکنن، 7-8 تا دیگه بدون کنترل، یعنی به شکل نمونه کنترل میکنن دیگه رها میکنن. آیا فکر نمیکنین با این کار تیل بی کیفیت هم وارد افغانستان شود؟ البته اینا ملاحظات و روش های تکنیکی است که تحقیق شده و در سایر کشورها چنین است. ما در این بخش با یک کمپانی خصوصی به نام جیکم قرارداد داریم. این قرارداد در حکومت رئیس جمهور کرزی انجام شده. ممکنه قرارداد مشکلات خود داشته باشه، هیچ نوع مسئولیت شما نداره. رئیس جمهور کرزی و کابینه‌اش را تصویب کرده برداره، اما نظارت صلاحیت ما است. ما به اساس نظارت پیش میرم. من میگم که اینمی کمپانی را ما اجازه نمیتم و ما این صلاحیت برش نمیتم و
و ما تعقیب میکنم که حتی 1 لیتر تیل بی کیفیت از چینلش تیر نشه. اگه ما خبر شام تیر نمیشه، یکی باز در جای ما خبر نمیشه، ما در کابل هستم و در بندر، خب ما منکرش نیستم. یعنی میپذیرین که در ولایات در بنادر بعضی کارمندان شما متهم به فساد هستن و فساد میکنن؟ متهم به فساد بودن، ما ریشه از اینا را خوش کردم، تغییرات آوردم، صلاحیت‌هایشان ازشان گرفتم، تبدیلشان کردم و هر راپوری که بر من رسیده، چه از جانب وکیلای محترم، چه از جانب مردم، چه از جانب تجار، که بسیار با جدیت به او پرداختیم و هیچگاه این مسئله در نظر نگرفتیم که فلانه مامور مرا پشت سرش فلانه زورمند است یا فلانه مقام است. این اصلا هیچ نبوده. این تا جایی که بر من رسیده ما دو مشکل رسیده کردیم. ای که بر من نرسیده و ما در غفلت ماندیم یا خبر نشدیم، خب ما از فرا اینجا آمدیم در شما تضمین میکنم، فرایی که این یک گمرک در دست حکومت است، بیرون او طرفش ایران است و این طرفش در دست طالب است تا در شهر فرا میرسیم. خب دیگه فکر میکنین اگه ما بگوییم که هیچ مشکل در اوجا نیست، خب شما باور میکنین باز؟ یعنی هنوز هم مافیا مواد بی‌کیفیت وارد افغانستان میکنه؟ از 3 لیتر تیل که در افغانستان وارد میشه، 1 لیترش ما چک میکنیم و 1 لیترش اینم 1 لیتر که ما چک میکنیم اینم گمرک میده برای حکومت ما، برای مردم ما اینم مالیه میده. 2 لیتر دیگهش در اختیار ما نیست. 1 لیترش قاچاق میه، 1 لیترش مافی میه. نه ما قاچاق چک کرده میتونم، نه مافی را. بسیار واضح است. بله شبانه 10 موتر از بنادر مختلف افغانستان تیر میشه. ما در 7 بندر کنترل داریم. افغانستان 31 راه دگام داره که هیچ گمرک وجود نداره، هیچ تست کیفیت وجود نداره، وارد میشه. فساد در گمرکات چنانچه وزیر مالیه هم را پذیرفته، فساد در گمرکات چقدر مانع و مشکل برای کار شما خلق کرده؟ ما خب بخش گمرک غرض نداریم. ما چالش میتم که در تمام ادارات که در گمرکات است از ما کمترین فساد داره. تا وقتی که سیستم ساخته نشه مشکل است کلی چیز قطع بکنه. خب نه گمرک سیستم داره، در گمرکات نه ما داریم، نه وزارت صحت داره، نه ترانسپورت داره، هیچ بخش نداره. متاسفانه ما هنوز وارد سیستم نشدیم، هیچ چیزا باید رد نکنیم. بله فایق صاحب، چند وقت پیش یک علامه را برای مواد که تولید میشن و تولید میشن شما رونمایی کردین و گفتین از این پس تمام مواد که چی تولید میشه یا چی تولید میشه باید یه علائم بزنن. اما هنوز هم در شهر کابل بسیاری مواد محصولات دیده میشه که علائم درش حک نشده. این مشکل چرا تا حل نشده؟ ما پیش از این به این سوال اساسی تان بیم در 2 مورد دیگر متفاوت را میگم. برای اولین بار در قانون استاندارد افغانستان ذکر شد که کسایی که تیل به کیفیت میاره اینا جریمه میشه، 5% جریمه میشه. دست قدمه دوم تکرار آورد جوازش لغو میشه. اینو چه نشان میده؟ این جدیت نشان میده و تجار دیگه جرئت نمیکنه که تیل به کیفیت وارد افغانستان بکنه. بله فایق صاحب، یک وظیفه تان عمومی هست که پارکای صنعتی را چیزی که تولید میشه شما نظارت بکنین و شما هم برشان مهر میتین که تولیدتان با کیفیت است یا نه. ولی در پارکای صنعتی من خودم شخصا شاهد هستم که بسیاری فابریکاها مواد غذایی را به ذریعه دست بدون از کدام لابراتوار داشته باشند، کدام مسائل صحی در نظر گرفته به ذریعه دست پر میکنن. برای حل از این مشکل شما چی کارایی را کردین؟ همین سوالتان هم سوال قبلی علامت استاندارد میخوایم جواب بدم. وقتی که یک کشور یا اداره استانداردش علامت استانداردش توضیح میکنه یا سرتیفیکت میده، یک زنجیر است. مثلا اول اداره بوده باشه، دوم استاندارد داشته باشه، سوم عضویت آیسو را باید داشته باشه، چهارم لابراتوار داشته باشه، پنجم یک کمپانی بین المللی یا یک کشور کلان دیگه بیا ایره اکریدیت یا اعتبار دهی بده و در این حال ظرفیت داشته باشه. ما این زنجیره که آمدیم کار نشده بود و این زنجیره مثلا عضویت آیسو را داریم، استانداردها را در تمام بخش‌ها ساختیم، لابراتوار داریم. شما دقیق میفرمایید که هنوز ما نمود ظرفیت تکمیل نکردیم خدا بازار بریم علامت استاندارد بدیم. این خود نمیشه که ما بیایم مثلا او مدنی را که نمیشه نمونهش است بتون میره علامت استاندارد بدم. خو نمیخواد یک ظرفیت کلان میخواد. اما ما از بازار معلومات دارم که مثلا چند کمپانی نوشابه است، چند کمپانی مواد معدنی است
یا چند شرکت تولید فابریکای سیخ گل است یا در مسائل دیگه است. در افغانستان اینا رو ما تشویق کرده روان هستیم، اما صادقانه بگیم هنوز این تولیدات ما با استاندارد فاصله داره. اگر می لازم ما اینمی ظرفیت اداره ما پیدا بکنه و علامت استاندارد در دست خود بگیرم، بگیم بیاین که ما معیارا را پورا کنیم، بین علامت استاندارد نصب بکنیم، خب شاید ما روزا سرگردان شوم در کابل و هرات و یا شاید یک کمپانی استاندارد پیدا نکنم. و این تو سرمایه گذاری بکنین، این تکنولوژی تان پیشرفته تر بسازین، در مرحله تشویقش هستیم. امیدوار هستیم که همزمان که ما علامات استاندارد آماده میکنیم، خب کمپانی‌های ما، صنعتگرای ما اما در معیارهای استاندارد خود برابر بکنن. علامات استاندارد گرفتن کار ساده نیست، با رفاقت نمیشه. یک کس بیا بگه که در زبان بگه که من تو نوشابه تولید میکنم، من تو خود نوشابه تولید میکنم یا فلان، خب این خب ما خود زبان نمیشه. باز جمعی بریم لابراتوار، باز لابراتوار رو چک میکنه که کدام مواد از کم است، کدام مواد زیاد است. شما فکر میکنید در افغانستان نوشابه استاندارد تولید میشه؟ نه تنها خود استاندارد تولید نمیشه، بلکه بسیاری از این موادی که بیرون از افغانستان میان نوشابه های اینا هم استاندارد نیستن، فقط اینا به خاطر افغانستان تولید میشه، داخل افغانستان نه. بله. آقای صاحب، به عنوان پرسش آخر بسیار کوتاه بفرمایید، یک اتهام یا یک انتقاد از شما این هست که با آمدن شما اکثریت کارمندان که از اقوام دیگه به شما برطرف کردین و از یک قوم خاص شما اینجا برگزیدین، پاسخ شما به این مورد چیست؟ خب کاش که این بحث در وزارت‌های خارجه و دفاع و امنیت و این تمام ادارات که هستند در اونا هم وارد میشه، در خود هر اداره امور که از اونا هم سوال میشه، این سوالا که شما کیار آوردین. اما در این حال من یک جوان هستم، من بک‌گراند 5 ساله در پارلمان دارم، من مدافع پرچمدار جوانای افغانستان بودم، ما بک‌گراند ملی خود، قربانی خانواده خود، قوم خود از ما توقع نداشته باشند، حزب خود اینا نمیکنم و این کلانترین سرمایه است و ما هر جا باشه جوانا را میگیرم. و در این حال در این داره از روزی که ما آمدم متاسفانه او پرسان شود که حتی یک نفر از همین قوم که حالا ما یا تو متعلق هستی نبوده، در جهت یک نفر، یک آقا آشپزم نبوده، یک دریورم نبوده، دردآور است. و ما تعهد دارم که مثلا در یک اداره که برم مثلا در موج پشتون کم باشه، ما غیر مستقیم کوشش میکنم که می جایگاه پشتون اینجا خالی نباشه، اگه هزارا نباشه هزارا خالی نباشه، یا مثلا برادرای ازبک ما یا تاجیک ما دمی داره طوری عدالت آوردیم که هر کسی که در افغانستان چقدر دعوا کنه که من حضور داره این لحظه که شما صحبت میکنم این دمی داره ما 82% پشتون وجود داره و من افتخار میکنم. و اگر بگین که چند فیصد ازبک وجود داره، یک 3-4% حضور داره، دایم افتخار میکنم. و هیچ معاون ما، هیچ رئیس ما و هیچ یک از رئیسای ما در ولایات از قوم ما نیست. این اساسی ترین کلید میست، رئیسا، معاونی و خوشبختانه بگویم که متاسفانه ما شما جوانا را زود برچسبای قومی میزنن. هیچ مامور ما از اداره پس نرفته، این هیچ مامور خود نمیخوایم که از اداره بره. شنونده و بیننده های عزیز رادیو آزادی، بود برنامه این هفته حقیقت چیست. تا برنامه دیگر، الله یار نگهدار. بسیار زیاد خوش آمدید.